حمام 1100 متری تا حالا دیدین؟ یه همچین حمامی رو ما تو کاشون داریم، حمام سلطان میراحمد، با این معماری بسیار زیبا و اوج و شکوه معماری سنتی ایران. اینجا حمام سلطان میراحمد در جهان شهر کاشان، مهد هنر و معماری. با بازدید از این بنای تاریخی میتونید در زمان سفر کنید. قشنگترین و زیباترین قسمت حمام همین سربینه یا رختکنه که شما دارید میبینید. معماری بسیار زیبایی داره، مقرنس‌کاری، کاشیکاری، آهک‌بری، تمام هنرهای سنتی و معماری ایران تو این قسمت استفاده شده. قسمت سربینه یا رختکن تشکیل شده از قسمت‌هایی که داخل اینا کفشاشون می‌داشتن، کفشکن بوده ارزم بدون شما. قسمت‌هایی که برای استراحت، قسمت سربینه و قسمت اصلی حمام یا خزینه توسط این راهروهایی که دارید مشاهده می‌کنید، راهروهای پیچ و خمداریه که به این دلیل طراحی شده که گرمایی که داخل ارزم بدون شما اون قسمت اصلی حمام هستش به بیرون حمام یا جای دیگه سرایت نکنه و گرمای خودش رو حفظ بکنه. و الان توسط این راهرو وارد قسمت اصلی حمام یا همون قسمتی که کلا استحمام انجام میدادن و شستشو انجام میشده داریم. الان تو قسمت اصلی حمام یا بینه هستیم که توسط 4 ستون به 3 تا قسمت تقسیم شده که در قسمت‌های کناری حوضچه‌هایی از نام‌مدور شما هستش برای استحمام. و میریم به طرف خزینه. اینجا این قسمت خزینه و قسمت اصلی حمامه که 2 تا حوضچه آب گرم داخلش قرار داره که توسط پله که اینجا قرار داشته وارد این خزینه می‌شدن و اصطلاح حالا امروزی دوش می‌گرفتن یا خودشون رو با آب گرم می‌شستن. بعد کف این حمام توسط راهروهایی که در زیرش قرار گرفته و دودی که از اون آتشکده‌ای که بوده دودا هدایت میشده به کانال‌های زیر حمام و این قسمت مثل یه چیزی مثل گرمایش از کف امروزی که داریم. کف این حمام گرم میشده. در قسمت کنار خزینه یه قسمتی هستش که به صفه شاهنشین یا همون حمام قشر اشراف و ثروتمند بوده که 2 تا حوضچه داشته که داخل یک حوضچه‌اش آب سرد بوده و داخل یک حوضچه‌اش آب گرم بوده برای حالا یه سری افراد که از لحاظ تمکن مالی بالاتری داشتن در این قسمت استحمام می‌کردن. در کنار حمام اصلی یه حمام کوچیک‌تر با همون معماری و تقریبا نقشه حمام اصلی قرار داشته که الان داریم وارد میشیم از راهروهاش. این قسمت حمامه، حالا احتمالاً خانوما بوده که مثلا اوایل هفته که آقایون سر کار بودن ارزم بدون شما خانوما استفاده میکردن حمام بزرگ و آخر هفته که آقایون میخواستن استحمام بکنن مثلا حمام کوچیک‌تر خانوما استفاده میکردن. اینجا قسمت سربینه یا همون رختکنشه، جا کفشی‌ها و قسمت ارزم بدون شما رختکن. بعد ورودی حمام که از اینجا یه دربی دیگه داره در پشت حمام اصلی ارزم بدید وارد این قسمت رختکن میشدن. بعد از رختکن ارزم بدید شما وارد قسمت خزینه و بینه اصلی حمام میشه. یه فضای کوچیکتری داره ارزم بدید شما که حالا این همون خزینه‌اش هستش که برای استحمام استفاده میکردن. حمام سلطان میراحمد یه پشت بوم بسیار زیبا و داخلش میتونی ارزم بدون شما هنر معماری اصیل و سنتی ایران رو ببینی. اوج معماری و شکوه معماری میتونی در پشت بوم ببینی. در قسمت پشت بوم از این قسمت‌های نورگیر شیشه‌های محدب استفاده شده که این شیشه‌های محدب هم نور داخل فضاهای داخلی رو تأمین می‌کرده و هم دید از خارج به داخل حمام نداشته ارزم بدون شما. فضای بسیار زیبا که حالا میتونستی از این بالا حتی فضاهای تاریخی که در کنارش هست مثل خانه آمریا، خانه بروجردی‌ها، خانه طباطبایی‌ها، عباسی‌ها و بناهای تاریخی دیگر رو قشنگ ببینی و یه کلاً ویو بسیار زیبا از شهر کاشان رو داشته باشیم.